صبحتان بخیر و پرفایز باشد کاربران گرامی آزادی ویدیو. امیدواریم در هر کجایی که هستید خوب و سلامتید و البته همراه با رادیو آزادی که پیوسته تلاش میکند شما رو در جریان خبرهای تازه بگذارد. ساعت به وقت پراگ رسو 7 است و من شالوی گلخوجه آماده هستم که نوگانی ها رو برای شما بگویم. اما قبل از این نگاهی میاندازیم به وضع باد و هوا. در پراگ هوا امروز ابری اما 30 درجه گرم می شود. در مسکو پایتخت روسیه نیز هوا ابرناک است. پیش بینی می شود که حرارت در دوام روز 22 درجه را تشکیل نماید. در دوشنبه مرکزی تاجیکستان هوا آفتابی خواهد بود. گرمی روزانه به 35 درجه می رسد. کمیته دین و تنظیم جشن و مراسم ها 6 حجی را برای ویران کردن قانون درباره تنظیم پروتکل نموده و برای بررسی به دادگاه ها ارسال نموده است. این حجیان توجیه که به تازگی برگشتند به جوابگری مأموری کشیده می شوند. بر طبق معیارهای ماده 12 قانون درباره تنظیم عنعنه و جشن و مراسم ها، تشکیل حجی طلبان و حجی آشی بعد بازگشت از مراسم ادای حج قطعاً منع است. یادآور می شویم که گروه نخستین حجیان توجیک 21 август برگشتند به تاجیکستان. گروه آخرین زایران تاجیک روز 3 سپتامبر از عربستان سعودی به وطن برمیگردند. مقامات میگن امسال هنگام زیارت کعبه 3 شهروند تاجیکستان جان خود را از دست دادند و جسد آنها در مکه مکان مقدس مسلمانان دفن شده است. سبب مرگ حجیان تاجیک بیماری گفته می شود، ولی نزدیکانشان خواستند که نامناسب آنها رسانه‌ای نشود. امسال برای ادای مراسم حج از تاجیکستان بیش از 5000 نفر رفته است. این رقم در مقایسه با سال گذشته دست کم 1000 نفر کم می باشد. مقامات میگن در 2 سال اخیر صف علاقمندان زیارت حج کم شده است، ولی کارشناسان این روند را با بحران اقتصادی در روسیه و کم گردیدن درآمد ساکنان ربط میدهند، وگرنه به گفته آنها چند سال پیش ساکنان برای سفر به حج در نوبت طولانی می‌ایستادند. شعبه وزارت کارهای داخلی شهر کولوب نسبت وفا ایوب پسر آوازخوان شناخته توجیک ظفر ایوبی با سبب زخمی کردن یک ساکن دیگر پرونده جنایتی باز کرده است. از شعبه کارهای داخلی شهر کولوب روز چهارشنبه 28 август به رادیو آزادی این خبر را تصدیق کردند و گفتند که وفا ایوبی 36 ساله 27 август در بینای نفساخت معروف به بهار جنگ و جنجال نموده از جیبش کرد میبرارد و در کتفی نوریدین نبیوی 40 ساله میزند. این منبع گفت در صورت اثبات شدن اتهام نسبت وفا ایوبوف به او جریمه و یا محروم ساختن از آزادی به مهلت تا 2 سال تهدید میکند. اما خانواده نوریدین نبیو میگویند که نسبت فرزندشان ناباشی بلکه قصد کشتار صورت گرفته است. حالا والدین نوریدین گفتند که از گناه وفا ایوبوف نخواهند گذشت و باید او جزایش را بگیرد. گلسنبی ابراهیم و مادر نوریدین نبیو گفت که وفا پسرش را در کارگاهش آمده قصد کشتن کرده است، اما پسرش توانسته است خود را حمایت کند. صحبت با خانواده ظفر ایوبی و گرفتن نظر آنها به خبرنگاری رادیو آزادی میسر نشد. ضمناً تا یک سال اخیر نام خانواده ظفر ایوبی در رسانه ها میچرخد. سال گذشته بعد جریمه کارمندان بازرسی دولتی اتومبیلی نام خود ظفر ایوبی رسانه‌ای شده بود. ماه گذشته باشد نام این خانواده بعد پخش یک نوار غیر اخلاقی در شبکه اجتماعی از سوی پسر خرد ظفر ایوبی دوباره ویرد زبان ها شد. ایالات متحده آمریکا و طالبان افغان لایحه سازش تاریخی برای ختم مناقشه 18 ساله در افغانستان را به امضا رساندند و حالا رهبران گروه افراطی لایحه را بررسی دارند. یک فرمانده طالبان در پاکستان به خبرگزاری فرانس پرس گفت که تمام اعضای شورا لایحه را دریافت نموده آن را بررسی میکنند و افزود که حالا جواب شورا به هیئت مذاکره کننده طالبان که فعلا در کشور قطر میباشند فرستاده نشده است. به گفته این منبع جواب در یک یا 2 روز آماده می شود. برای آن تمام رهبران باید موافقت کنند. در این بین فرستاده خاص آمریکا در امور افغانستان زلمه خلیلزاد که مذاکرات را رهبری می کند تصمیم گرفته است که به کابل سفر کند. به گفته منصبداران آگاه از قضیه خلیلزاد به پرزیدنت افغانستان اشرف غنی درباره مذاکرات اطلاع میدهد. طالبان از مذاکرات مستقیم با حکومت افغانستان خودداری می‌ورزند. نقطه مرکزی سازش طالبان با آمریکا بیرونشوی نیروهای خارجی از افغانستان است که در جواب طالبان وعده می‌دهند که افغانستان به پناهگاه بین‌المللی جنگجویان تبدیل نمی‌یابد.
پلیس توشکند خبرها درباره ریش‌تراشی مجبوری را رد می‌کنند و می‌گویند که در جریان عملیات پلیس آنها متهم‌ها به دزدی تلفن‌های موبیلی را جستجو داشتند. روز 27 август پلیس ازبکستان اظهارات نشر نموده تاکید کرده است که هیچگاه کسی را به ریش‌تراشی مجبور نکرده و نخواهد کرد. به قول پلیس بعضاً آنها به مردم مشورت می‌دهند که ریششان را تراشند تا اینکه سیمای آنها با پاسپورت‌های بیومتریشان مطابقت کند. طبق گزارش پلیس دوربین‌های امنیتی در جایهای جمعیتی درباره شهروندان ازبکستان بر اساس پاسپورت‌های بیومتری آنها اطلاع می‌دهند که در آنجا اکثریت بدون ریش، عینک و کلاه صورت گرفتند. بر پایه اظهارات پلیس بین افراد فقط مشورت داده است و اکثریت این مشورت را قبول کردند. پلیس افزوده است که عملیات هفته گذشته با افراطیان اسلامی هیچ ارتباط نداشت. یکی از مردانی که روز 23 август در بازار ملکه توشکان بازداشت شده بودند شکایت کردند که آنها را اجباراً به شعبه پلیس بردند و مجبور کردند که ریششان را تراشند. اویزالی اکایف سرباز 18 ساله ارتش ترکمنستان که روز 20 август کشته شد قربانی مناسبت‌های غیر آیین‌ناموی شده است. اویزالی اکایف که در قسم نظامی بالکان‌آباد ادای خدمت می‌کرده است قربانی سرباز آزاری شده است. آنجا یک سرباز دیگر هم ففتیده است. سربازان دیگر نسبت آنها بدرفتاری کردند که در نتیجه میانشان نزاع برخواسته باعث مرگ این دو سرباز شده است. اطلاع داد خبرنگار بخش ترکمنی رادیو آزادی. نمایندگان مقامات نظامی که جسد اویزالی اکایف را به نزدیکانشان داده بودند سببای مرگ او را شرح ندادند. اکایف ماه می سال جاری به ارتش دعوت شده است و از حیثیتش شکایت نداشته است. خویشاوندان سرباز ففتیده گفتند در جسد وی نشانه‌های زیادی خشونت را مشاهده کردند. چند قبرغه و کوزه خانه سرش شکسته بود گفتند نزدیکان او. خب در این باره در ارتش ترکمنستان چاره‌جویی نشده است و چند سرباز بازداشت گردیدند به گفته بعضی منابع که برخی از افسران به منطقه‌های دیگر هم ارسال شدند. خدمات مهاجرت فنلاندیا بهار و تابستان سال جاری 139 شهروند ازبکستان را از کشور اخراج کردند. به نوشته رسانه‌های فنلندی 219 شهروند دیگر ازبکستان در آینده نزدیک اخراج خواهند شد. بجز این درخواست 258 زاده ازبکستان برای دریافت ویزای کاری رد شده است. در 6 ماه اخیر تنها 42 تن از ازبکستانی ها توانستند حق کار در فنلاندیا را پیدا کنند. خدمات مهاجرت فنلاندیا میگوید ازبکستانی هایی که در کشور کار میجویند دیپلم های تقلبی دارند. از آنجا که اکثر ازبکستانی ها در فنلاندیا در ساختمان ها کار میکنند مدرک های آنها هم گویا از آموزشگاه های ساختمانی داده شده است. مقامات فنلاندیا میگوید حجت ها بی صفت بودند و آموزشگاه ساختمانی که آنها را داده است 26 سال پیش بسته شده است. باز هم برمیگردیم به خبرهای تاجیکستان. 10 نفر داوطلبان در تاجیکستان که با آرزوی دکتر شدن امتحان سپرده بودند و پیروز شدند بنابر بیماری از حق تحصیل در دانشگاه‌های طبی کشور محروم گردیدند. یک کمیسیون ویژه طبی که در نزد این دانشگاه‌ها عمل می‌کند پس از تشخیص در بدن این داوطلبان بیماری‌های را آشکار کرده است که طبق فهرست تصدیق کرده حکومت تاجیکستان تحصیل آنها در دانشگاه‌های طبی منع شده است. در این قرار نامگوی 50 نوع بیماری‌ها معین شدند که شخصانی به آن مبتلا حق تحصیل در دانشگاه‌های طبی را ندارند، از جمله سیل، اسپید، آسما و دالتونیک. طلبات این قرار بار نخست در موسم قبول دانشجویان امسال اجرا شد. در مرکز ملی تحصیل نزد پرزیدنت تاجیکستان روز گذشته در صحبت با رادیو آزادی گفتند از میان داوطلبانی که برای تحصیل در دانشگاه دولتی طبی تاجیکستان به نام ابوعلی ابن سینا و دانشگاه‌های دولتی طبی ختلان امتحان سپرده را خط گرفته بودند بنابر آشکار شدن بیماری در بدنشان 44 نفر به این دانشگاه‌ها پذیرفته نشدند. مرکز ملی تحصیل این زمان امکانی به دیگر اختصاص و رویه‌های نزدیک به طبی شامل کردن داوطلبان ناکام شده را بررسی دارد. متخصصان ساحه طب را در تاجیکستان اساساً در دانشگاه دولتی طبی به نام ابوعلی ابن سینا مدام میکنند. تربیت متخصصان دارای تحصیلات میانه طبی و فارماسیفتی در 4 کالج طبی و 10 آموزشگاه طبی صورت میگیرد. در دانشگاه دولتی طبی تقریبا 6000 نفر و در کالج و آموزشگاه طبی تقریبا 19000 نفر دانشجویان تعلیم میگیرند.
یک شهروند تاجیکستان را در مرز قزاقستان با چین بازداشت کردند. او در دست پول نقد زیاد داشته است و می‌خواسته است مبلغ را بدون اعلامیه گمرکی به خارج برد. کارمندان گمرک از باغچه شهروند تاجیکستان مبلغ معادل با $57,000 را با اسعار گوناگون پیدا نمودند. بازداشت شده به مقدار 10 نشان دهنده حساب‌ها جریمه کرده شده است. و خبری ورزشی نیز هست. دسته منتخب نورسان زیر 16 ساله فوتبال تاجیکستان با رهبری سرمربی اهل‌دین توردیف در مسابقه بین‌المللی برای جام پرزیدنت قزاقستان که 28 آگوست در شهر نورسولتان به پایان رسید مقام دوم را کسب نمود و برنده مدال‌های نقره گردید. منتخب نورسان تاجیکستان در بازی نهایی از منتخب نورسان قزاقستان با حساب 0-3 مغلوب شد. یادآور می‌شویم فوتبالبازان نورسی تاجیک در مرحله گروهی این مسابقه عنعنوی بین‌المللی که برای باری 12 دایر گردید بر همسالانشان از ارمنستان و قزاقستان با حساب 1-2 غالب آمده در گروه خود مقام اول را کسب نموده بودند. منتخب نورسان تاجیکستان برای جای دوم به جز از مدال‌های نقره با جایزه مالی به مبلغ $5,000 آمریکا سرفراز گشتند. و از قرب اسعار خارجی هم خواهیم گفت برای شما بینندگان عزیز که از سوی بانک ملی هم تعیین شده است. برای امروز $1 9 سومانی و 68 درم است، €1 10 سومانی و 73 درم و 1000 روبل روسی برابر می باشد به 144 سومانی و 90 درم. خب بینندگان عزیز فراموش نکنید که روزنامه آغاز شده است و خبرهای از این بیشتر در دوام روز حتما به دست ما خواهد رسید که ما برای شما خواهیم گفت در برنامه خبری و همینگونه در سرخط خبرهای روز. منتظر باشید. به شما روزی خوب می‌خواهیم و شما را در بخش‌های بعدی انتظار